کلید تمرین 39. 1. کتاب یاری با هنر، پر منفعت و بدون ضرر است. 2. کتاب همنشینی خردمند و خوش صحبت است. 3. هرچند که زبان ندارد اما حرف میزند و راهنمایی میکند. 4. کتاب دوست سودمند و پرحوصله است. 5. در کتاب راهنمایی های بسیار پنهان است. 6. از این دوست مهربان نباید بی اطلاع باشید، چون نه تنها ضرر ندارد بلکه منفعت زیاد هم دارد. 7. کتاب بد دشمن نامهربان و پر ضرری است. 8. کتاب خوب یار زباندار و هنرمندی است که پند خوب می‌دهد و منفعت می‌رساند. 9. کتاب خوب را میتوان دوستی مهربان و سودمند دانست. 10. باید آگاه بود که کتاب بد مثل دشمنی مضر و نامهربان است.